ما میتونیم بیشتر چیز اصلا آن چیزی که در این سمینار بسیار مشهود بود و هست که اولین نشست هم هستش و متاسفانه خب این میتونه زودتر هم انجام بشه، اینه که هم جنبه علمی داره و هم جنبه دینی داره و هم مربوط به حوزه فرهنگ عمومی است. فرهنگ علمی، فرهنگ دینی و فرهنگ عمومی همه یه جا جمع شدن و در هر سه سطح مورد استقبال قرار گرفت و بازتاب داره و اثر داره. چشمگیر و قابل توجه بود حضور رهبران مذهبی و توجه به زمینه‌های مشترکی که به لحاظ هم نظری هم فرهنگی و هم تاریخی هستش کاملا خودش رو نشون میداد. انشالله امروز که در سطح خوبی هم برگزار شد، نخست وزیر پیام داد برای اینجا و به لحاظ سیاسی هم قابل توجه و تأمل هستش و امروز بیشتر جنبه افتتاح داشت، این ابعاد خودش رو نشون داد، اما فردا جنبه علمی سمینار انشالله بیشتر خواهد بود. خواهش میکنم. سلام.